سلام درود بر همه شما. عرض دارم صحتمند و بافیت و سرحال باشین. لکچر امروزی ما شما باز هم مربوط به سمستر 6 مضمون AI میشه که ما شما در پانتون سلام سمستر 6 مضمون AI Artificial Intelligence است. هفته سیومیش انشالله ما شما کاور میکنیم. باز هم به موضوع در Fundamental of AI است. AI باز هم بخشی از معرفت و تایپش ما شما میخوانیم. در لکچر امروزی ما شما Type of Artificial Intelligence میخوانیم. Artificial Intelligence ما شما میتونیم بر تایپ های مختلف تقسیم بکنیم، اما عموما جنرالی ما شما میتونیم با دو بخش عمومی کاتگورایز بکنیم که با اساس capabilities است و با اساس functionality است. ما شما از نظر ظرفیت و از نظر functionality آیا تقسیم بندی میکنیم که از دیاگرام مثال ما شما میدیم تایپ عمومی، تایپ 1، تایپ 2. تایپ 1 با اساس capabilities و تایپ 2 هم با اساس functionality ما شما او را تقسیم میکنیم. پس هم تایپ 1 میخوانیم هم تایپ 2 میخوانیم. در تایپ 1 based on capabilities ما شما در شکل 3 نوع داشتیم: narrow AI، general AI، strong AI. در تایپ 2 ما شما از نظر functionality به بخش reactive machines، limited memory، theory of mind، self awareness. یعنی 4 تایپ ما شما در تایپ 2 میخوانیم، از نظر functionality میخوانیم و از نظر تایپ 1 narrow AI، general AI، strong AI از نظر capabilities. از نظر تایپ 1 based on capabilities که است ما شما یکی weak AI داریم و یا هم narrow AI داریم. narrow یا weak AI یک تایپ AI است که با اساس میتونه کار یک اکشن انجام بده، با اساس تاسک مشخصی که مربوط به اینتلیجنس میشه اون انجام بده. یعنی میتونه توانی زیر داره یک تاسک یک عمل مشخص ددیکیت که مربوط به اینتلیجنس است او را انجام بده. امیال از زیادتر و فعلا AI که فعلا اویلیبل هستن در دنیا اکثر از یا نار AI هستن، یعنی یا قسما ضعیف هستن یا مشخصا به خاطر ازمی باشه که یک تاسک مشخص انجام میده. نار ایوان که هست ما شما این نمیتونه در خودش در یک ساحه یعنی unlimited کار انجام بده یا limitations داره که مثال یک ربات. پس ما شما میگیم که نیرو AI یگانه ترین میشه به خاطر یک اسپسیفیک تاسک. زمانی که ما شما از artificial intelligence صحبت میکنیم، زمانی که artificial intelligence ویک یا نارو صحبت میکنیم یا مشخص یک تاسک یک وظیفه عمومی یک وظیفه بر سپرده میشه و امو وظیفه را انجام میده. ما شما زمانی که ناری آی میتونه ناکام باشه در جاهایی که unpredictable ways باشه، راهایی که مثال بر از او پیش از پیش خبر نیسته. مثال ما artificial intelligence میسازم، میگم زمانی که تو در یک موانی بر سر میخوری، یا هم میگم زمانی که هوا سرد میشه یا زمانی که میگم باران میشه کوشش کو یک پرده واری برجو میگه که مداخل سیمش خراب نشه. مثال هر اکشنی که ما شما میگیم این از بعض وقت ما شما میگیم که باران گفتیم اما برف برش نگفتیم، این unpredictable است. و مخصوصا زمانی که ما شما مسلکی صحبت میکنیم یک چیزی را برش از این کد کردیم که تا اینی حد اینی کار انجام بده، اما یک چیزی که unpredictable است اون را نمیتونه سولو بکنه. پس اینی یک مشکل عمومی AI ویکی است که یکی خوبی است که یک تاسک همزمان انجام میده، تاسکی که یک ددیکیتد تاسک انجام میده، پس با اون تاسک ما شما میتونیم همزمان او را انجام بدیم. و دومی است که فقط چیزایی که unpredictable هستن. زمانی که یک چیز پیش از پیش خبر نیست و unpredictable است، معلوم نیست، پس اینی جاست که AI ناکام میشه، خود ربات ناکام میشه، نمیتونه که اما حد لیمیتس خود بگذرانه. دوم در پیک AI ما شما اپل سریز یک مثال خوب نور AI است که این با اساس یک رنج فانکشن لیمیتد مشخصی که برش داده میشه به اون اساس میتونه که کار انجام بده. مثال ما شما اپل سریز داریم، زمانی که ما شما از خود رنج داره، مثال بعضی چیزایی که شما در وایس میطلبین او مثال در اوج نیست، رنجش نیست، پس همیست که به شما یک جواب نادرست، یک صفحه نادرست یا هم براتون ناکامی اثبات میکنه. پس این مشکل ویک یا نرو artificial intelligence است. دیگه ما شما IBM وارس سوپر کامپیوتر که توسط اندر نارو AI کار میکنه، این از اکسپرت سیستم یک طریقه خاص استفاده میکنه که مشخص به
ماشین لنگویج و نیچرال لنگویج پروسسینگ است. ماشین لرنینگ و نیچرال لنگویج پروسسر استفاده کرده. پس این زمانی که ما اینی مثال میگیم این مشخص از طریق نروی ای کار میکنه. در اینجا اکسپرت سیستم استفاده شده، طریقای مختلف جان شده، ماشین لرنینگ استفاده شده و نیچرال لنگویج پروسسینگ استفاده شده. از این دو چیز استفاده کرده. پس زمانی که این دو موضوعات یا کاور میکنه این موضوعات مشخص به نرو ای آی میشه. بعضی از مثالای نرو ما شما میتونیم که پلینگ چیز است، گیمایی که ما شما با کامپیوتر بازی چیز انجام میدیم. ما شما میتونیم پرچیزینگ سجشنز آن ای کامرس سایت، زمانی که میخوایم یک چیز پرچیز بکنیم اما واسگشن میکنه در ای کامرس سایت. مثال بعضی چیزایی که تو میخوای پرچیز بکنی پیش از اینکه تو خود انتخاب بکنی برای تو همون چیزا سجست میشه در یک ای کامرس سایت، در سایتی که مربوط به سیستم. پس ما شما مثالش گفتیم که میتونیم پرچیزینگ سجشن یک زمانی که در ای کامرس سایت می باشه این یک تایپ ایناریو است. دیگه ما شما سلف درایوینگ کار، موتورایی که سلف خودشان در حرکت هستن، مثال بدون موتروان کار میکنه، یک دیگه مثالش است. زمانی که سپیچ ریکگنیشن صداها را تفکیک میکنه، سپیچ را شناسایی میکنه و دیگه هم ایمیج ریکگنیشن یک طول دیگه است که تصاویر بین احمد محمود تفکیک میکنه. پس اینی تمامش مثالای نرو آرتفیشال اینتلیجنس است که ما شما میتونیم ما شما پیش گفتیم اکثر روبات‌ها و آرتفیشال دیوایس امروز تمامش با اساس نرو ای آی هستند. دیگه ما شما جنرال ای آی داریم. جنرال ای آی ای هم یک تایپ دیگه ای آی اینتلیجنس هست که میتونه اینتלקچوال تاسک انجام بده، یعنی کاری که مربوط به ذهنیت سازی، عملی که تاسکی که مربوط به اینتלקچوال باشه، با ظرفیت باشه، با اینتلیجنسی داشته باشه، این میتونه با بسیار بدقت و با افینشی آسان تا مثال یک انسان کدام کار انجام میده. پس کاری که انسان میکنه زمانی که ما شما ایره میخوایم در آرتفیشال اینتلیجنس در ربات ایره عملی بکنیم این مربوط به جنرال ای آی میشه. در خود ایدیا در عقب جنرال ای آی است که ما شما باید سیستمی داشته باشیم که سمارت باشه، مثل انسان سمارت باشه، خودش تصمیم بگیره، خودش دیسیژن بگیره، خودش یک عمل انجام بده، که تا هنوز یک قسم سیستم وجود نداره و زمانی که ایجاد میشه این مربوط به جنرال ای آی میشه که میتونه هر تاسکی که مربوط به انسان باشه، تاسکی که عام باشه او را به شکل پرفکت مثل انسان انجام بده. حالا ورلد واید ریسرچرهای تمام دنیا فوکسش بالایی است که باید جنرال ای آی بسازن، ماشینایی باشه که خاصیتای جنرال ای آی داشته باشه و جنرال ای آی ما شما گفتیم که مربوط مثل انسان باشه، خودش یک کار پرفکتلی انجام بده. زمانی که ما شما در زیر ریسرچ کار میکنیم خیلی سعی کوشش از این میشه که این قسم سیستم رو بسازه، اما تا هنوز ساخته نتونسته. اگر بعض صوفیا و بعض رباتای دیگه که ما شما داریم ما شما نمیتونیم به خاطر که وال لیمیت هستن، انلیمیتد ربات تا هنوز ایجاد نشده و این یک ذره مشکل ساز و مشکل تر می باشه. دیگه ما شما سوپر ای آی داریم. سوپر ای آی یک لیول انتلیجنسی دیگری است، عبارت از سیستمایی است که در اوجا خود ماشین انسان سرپاس میکنه، از انسان ظرفیتش بالا میره، یعنی کاری که انسان او را نتونه از او سوپر ای آی خوبتر بتونه، یعنی مربوط به خود کاگنیتیو پروپرتیز میشه، مربوط به خود مغز انسان میشه. به مو قسم سیستم ما شما زمانی که ایجاد میکنیم این قسم سیستمایی که انتلیجنسی هیومن را پاس بکنه، اینمی پروسه را پاس بکنه یا ما شما میتونیم که سوپر ای آی بگوییم و این از آوتکام جنرال ای آی. زمانی که ما شما جنرال ای آی بسازیم آوتکام از ما شما میتونیم سوپر ای آی بگوییم. بعد خصوصیات که استرانگ ای آی میتونه داشته باشه او کپابیلیتی از ظرفیت است که توانی ازیر داشته باشه فکر بکنه، ریزن دلیل بگه، بتونه یک پازل یک معادله را حل بکنه، یک قضاوت بکنه، یک پلان بگیره، یک چیز را یاد بگیره و کمیونیکیت بکنه خودش. این خصوصیات که زمانی که ایجاد بکنه او رو ما شما سوپر آی میگیم. پس این سوپر آی چارلی گفتم میتونیم لیول اینتلیجنسی است که از انسان بالاست، این خودش پلان بگیره، خودش یاد بگیره، کمیونیکیشن بکنه، تصمیم بگیره، دلیل داشته باشه، یک پازل را سولو کنه. این رو ما شما میتونیم که سوپر آی بگیم. و سوپر آی تا هنوز یک پدیده است که هایپوتتیکال است، یعنی عملی نیست، به شکل تئوری است، شاید امکان داشته باشه ایجاد شه، شاید نشه. پس یک کانسپت هایپوتتیکال است، عملی نیست و تا هنوز برای این قسم سیستم ها
کار میشه اما نتیجه نداده و ساختن قسم سیستم میتونه که یک تغییرات بزرگ در دنیا میتونه ایجاد بکنه. برای ما خانم نار AI dedicated for one task، یک وظیفه را همزمان انجام میده. زمانی که جنرال AI میگیم این میتونه مثل انسان انجام بده، perform like human. اما زمانی که سوپر AI صحبت میکنیم intelligent than human، باید از انسان هم هوشیارتر باشه. پس این سی لول از artificial intelligence بود که مربوط خود AI میشه که او با اساس تایپ 1 بود. تایپ 1 ما شما گفتیم با اساس چی بود؟ تایپ 1 ما شما با اساس capabilities که ما شما گفتیم اینی سه قسم بود: narrow، general، strong AI. پس narrow را گفتیم dedicated یک تاسک انجام میده و general AI گفتیم که ما کار مثل انسان انجام میده و سوپر AI گفتیم که از انسان کرده هم intelligence و با هوش باشه و او ذکاوت داشته باشه. دیگه هم ما شما artificial intelligence با اساس functionality داریم. با اساس functionality ما شما یکی از او reactive machine هستن یا مشخصا پورلی دقیقا ماشینه هستن که اکثر تایپ های artificial intelligence انجام میده. این عبارت از ماشینه است که خیلی تایپ های امروز از این ماشینه هستن، مثل که ما شما گفتیم narrow AI. این سیستم ها نمیتونه حافظه نداره، چیز ذخیره گذشته را نمیتونه داشته باشه، باید هم از اکشن های آینده نمیتونه که یک چیز داشته باشه، یک تجربه داشته باشه از گذشته و او را در آینده تطبیق بکنه. این سیستم ها فقط با سیناریوی فعلی، کدام سیناریو، کدام هدفی که کدام کاری که امیال سیناریو برش داده میشه با مو اساس پیش میره و بعض وقت میتونه ریاکت بکنه با امکاناتی که اکشنی که برش داده میشه امکانات اکت میکنه، اما با اساس سیناریوی فعلی نمیتونه با سیناریوی گذشته، تجربه از گذشته و یا هم تجربه گذشته را در آینده تطبیق بکنه. که قسم سیستم را ما شما میگیم که یا ریاکتیو ماشین است، ماشینی است که حقیقت میبینه و بعد از او کار انجام میده. مثالش ما میگیم که IBM دیپ بلو سیستم که است یک مثال ریاکتیو ماشین است. گوگل الپاگو یک دیگه مثال از ریاکتیو ماشین است. ما شما اینجا دیپ بلو را میخوانیم که دیپ بلو چی است؟ این خودش یک گیم بود که توسط کامپیوتر IBM ایجاد شد. گیم چیز بود که این اولین کسی بود که اولین کامپیوتر بود که چیز گیم برد و از کسی برد که او در دنیا قهرمانی داشته. پس دیپ بلو این ریکارد بسته کرد که کسی که در چیز اول نمره بود، کسی که در چیز گیم ریکارد دنیا را داشت، او را با اساس لاجیک کامپیوتر که او را شکست داد. این دیپ بلو ما شما میتونیم که یک ریاکتیو ماشین یک تایپ بگیم. دیگه ما شما گوگل الپاگو داریم. گوگل الپاگو باز هم یک گیم بود که این هم ریکارد جور کرد که خود کسی که در این گیم تاپ ترین بود در دنیا ریکارد داشت، او را شکست بده و با خود یک ریکارد ثبت کنه. این دو گیم ما شما میتونیم ریاکتیو خود ریاکتیو تایپ بگیم یا ریاکتیو اکشن بیس برش بگیم. دوم ما شما لیمیتد میموری داره. لیمیتد میموری ماشین میتونه پاست رو ذخیره بکنه، اکسپریانسی که از گذشته داره و یا دیتایی که در وقت کم او را ذخیره کرده، شارت پیریود اف تایم است، او را ذخیره بکنه. این ماشینا میتونه دیتا را به یک وقت مشخص و پیریودی که ما شما برای از تایم مشخص داره میتونه دیتا را استور بکنه. فرقش با ریاکتیوی است که میتونه دیتا را تا یک وقت او را ذخیره بکنه. مثالش ما شما میگیم سلف درایوینگ کار است، موتورایی که خودش در حالت درایوینگ هستند. یکی از بهترین مثالای لیمیتد میموری سیستم است که اینا میتونه اسپید سرعتی که در پالی از این نزدیک موتور است از او را فاصله که با دیگه کار داره، سرعتی که لیمیت از بر از او دیگه انفارمیشنی که به خاطر سرک است نیاز است او را ذخیره بکنه. زمانی که ما شما سلف درایوینگ کار میگیم عبارت از ربات است که بدون موتروان خودش در سرک میره، خودش مدیریت میکنه، خودش سرعت خودش با دیگه موتور فاصله داره، خودش ایمیج ریکگنایزیشنز، ویدیو از طریق این خیلی کارایی میکنه که ما شما میتونیم که موتروان بدون موتروان میتونن در روی سرک بره، در بین موتورها بره اکشن انجام بده. این رو ما شما میتونیم لیمیتد میموری AI بگیم. که مثالش ما شما سلف درایوینگ کار گفتیم که یار اتونوموس وهیکل میگه که از طریق کانکتد، از طریق با اتونوموس وهیکل ما شما کانکت هستیم، سلف درایوینگ کار میکنه، مشخص خودش موتور میره، بدون موتروان میشه ما شما او را رن بکنیم تا یک جای بریم، خودش از محیط سنسینگ میکنه، از محیط مطالعه میکنه که این طرف ما چند تا موتور است، ما از موتور چقدر فاصله دارم، چطور میتونم سیفلی باشم بدون از اینکه هیومن اینپوت بکنه. پس ما میتونیم که سلف درایوینگ کار یک مثال از این یادآور شویم.
دیگه هم ما شما تیوری آف مایند داریم. تیوری آف مایند یک تایپ سوم ای است که از نظر فانکشنالیتی است که باید خودش بفهمه، یعنی احساسات یک ایموشن، احساسات و عقیده و از مردم، یعنی خودش با سوشیال یک اینتراکتیو میکنه. مثالش انسان است، یعنی تیوری بیس مایند تیوری را استفاده میکنه. انسانی که خودش بفهمه، یا که خودش بفهمه احساسات یک انسان را، مردم را بشناسه، عقیده داشته باشه و توانایی داشته باشه که با هیومن اینتراکت باشه در سوشیال دنیا، یعنی اینتراکشن داشته باشه. مثل انسان ما میگیم اینا تیوری آف مایند ربات میگیم. کی تایپ آف ما این مربوط به تایپ 3، این مثال ما شما جنرال آی که گفتیم مربوط از اون میشه. ای آی که است تا به حال دیولپ نشده، اما ریسرچ ها خیلی کوشش کرده، خیلی کوشش میکنه تا این قسم سیستم ایجاد بکنه و این قسم آی ماشین داشته باشیم. و چهارم سلف اوارنس که مربوط به سوپر ای که ما شما پیش گفتیم، این به درباره آینده آرتفیشال اینتلیجنس صحبت میکنه. این ماشینا سوپر اینتلیجنس هستند و خودشان کانجستیویتی دارن، احساسات دارن و خودشان آگاهی باید داشته باشن. یعنی نسبت به انسان باید یا سمارتر باشه، خودش از یک آگاهی داشته باشه که 10 سال بعد چی میشه، 5 سال بعد چی میشه، یا ما اگر به اون جای برم شاید این حادثه واقع شود. این قسم سیستما رو ما میتونیم که نسبت به انسان سمارتر بگیم که این تا به حال ایجاد نشده و این تا به حال یک موضوع هایپوتتیکال است، یک موضوع ذهنی است، تا به حال عملی روشن نداره. این بود لکچر امروزی ما شما. تا درس بعدی سوالا و مشکلات از طریق یوتیوب چنل با ما شریک بسازین تا در لکچر بعدی براتون سولو شود.